از 65 سال از ایجاد اعلامیه جهانی حقوق بشر میگذره و کماکان رسیدن به حقوق بشر در بسیاری از کشورهای دنیا به آرزویی شباهت داره. شکنجه، سوء استفاده جنسی، دستگیری و زندان، ممنوعیت ابراز عقیده، تبعیض نژادی، قومی و مذهبی و بسیاری دیگر نمونه‌هایی از نقض حقوق بشر در سطح جهانی هستند. Human rights in the world, unfortunately, in its current state of the world, is undergoing some challenges. I think it's the postmodern age where everything became relative. Every culture said, you know, we have every right to do whatever we want because it is our culture. In some ways, human rights has become challenged by these developments. Some Eastern countries or Western countries disagree about the concept of human rights. سند اعلامیه جهانی حقوق بشر همیشه به نظر من یه پیرمرد 65 ساله خموده خسته است که در 65 سال گذشته هر روز یک زخم تازه روی صورتش زده شده. یعنی شاید در سال 1948 اون جمعی که نشستن در پاریس و پیشنویس این در واقع قطعنامه رو نوشتن و بعد هم در مجمع عمومی سازمان ملل تو همون سال تصویبش کردن، اگرچه به زعم خودشون، به زعم من، به زعم همه آدم‌ها با ارزش‌ترین سند دستنویس انسان رو در طول همه هزارها آفریدن، اما چیزی رو نوشتن که در طول 65 سال گذشته هر سال 365 روز نقض شده. به همین دلیل من همیشه این سند یه پیرمرد 65 ساله غمگین پر از زخم دیدم و احساس کردم که هر کدوم ما به نوبه خودمون، چه در قالب یک فرد حقوقی چه در قالب یک فرد حقیقی، همواره بخشی از این سند رو نسبت به دیگران نقض کردیم. اساساً در کل دنیا وضعیت حقوق بشر وضعیت خوبی نیست و ریشه اصلیش به نظر من تعریفی است که دنیای امروز از انسان داره. یعنی حتی وقتی میخواد انسان رو، چون به اعتقاد من گرایش دنیا در حال حاضر نسبت به انسان و مفهومی که از انسان داره یک مفهوم ماتریالیستی است، یک مفهوم مادی است. در شرایط کنونی که ما در دنیای امروز زندگی میکنیم، خب بخش قابل ملاحظه ای از این حقوقی رو که به نام حقوق بشر تعریف شده رو به دست آوردیم. یعنی اون چیزی رو که شاید 100 سال پیش، 200 سال پیش ممکن نبود به عنوان یک حق جهانی مردم داشته باشن، بسیاری از اونها فعلا به دست اومده. بعد چرا قابل توضیح هست که چگونه و چرا، ولی به عنوان مثال در بیشتر کشورهای جهان ما امروز میبینیم انتخاب مثلا مذهب اجباری درش نیست. البته هنوز کشورهایی هستن متاسفانه مثل کشور خود ما که در عین حال که مقامات رسمی کشور ما مثلا میگن که مردم در حق در انتخاب مذهب آزادی کامل دارند، ولی خب این فقط در حرف هست. و اگر شما مذهبی رو انتخاب بکنید که مذهب رسمی کشور نباشه، عملاً از خیلی از حقوق مدنی و سیاسی و اجتماعی در جامعه محروم خواهید شد. بنابراین به نظرم وضعیت بهتری هست نسبت به حقوق بشر در شرایط کنونی، ولی هنوز فاصله بسیار زیادی هست با تحقق کامل اون چی رو که امروز جامعه جهانی به عنوان حقوق بشر در یک مجموعه تحت نام اعلامیه جهانی حقوق بشر جمع کرده. ولی منکر این هم نمیشه شد که در بسیاری از کشورهای جهان و در زمینه‌های خاص پیشرفت‌های چشمگیری صورت گرفته. آگاهی‌های فردی بالا رفته و باورهای غلط قومی و مذهبی هر روز کم رنگتر میشه و حتی تلاش قدرت‌ها در جهت نقض حقوق بشر در بسیاری از موارد به دلیل همین آگاهی‌های فردی و جمعی با شکست روبرو شده. The Declaration of Human Rights has been successful in many instances. It has raised consciousness. Clearly it has raised consciousness. I think every leader is now aware of the preamble and the rules of the Declaration.
nation that belongs to the United Nations to some degree is held accountable for human rights laws and is held accountable against human rights violations. I think what's difficult is that much responsibility falls on the leaders of the world to uphold these human rights. And oftentimes some leaders will not be interested and will say that this doesn't apply to me, it's a Western concept, or this doesn't apply to me because we are such and thus, you know, we are this way. So the framework is important, that there is this law that the United Nations is in charge of, and that there is this raising of awareness, but the implementation is very difficult. وضع حقوق بشر خیلی اسفناک، یعنی همین حقوق خیلی ساده انسانی که باید وجود داشته باشه در سراسر دنیا، حتی تو همین آمریکا به اون صورتی که باید باشه نیست. شاید ممالک غربی بهتر باشه چون یه پیشرفت در این زمینه ها شده، ولی حتما ممالک آسیایی، جهان سوم، آفریقا، اینها خیلی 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 عقب هستن و مملکت خودمون هم ایران مستثنا نیست. وقتی که آدما رو در این دنیا اعدام میکنن، یعنی من وقتی میگم اعدام یعنی واقعا نمیدونم اصلا چجوری اصلا این مردم با این قضیه، من اصلا لفظ کلمه اعدام میاد خودم رو نمیتونم تحمل کنم. من عکس یک نفر که اعدام داره میشه نمیتونم ببینم، نگاه نمیکنم، تو فیسبوک هست نگاه نمیکنم. انسان باید به حدی برسه که این اولین چیزی اینه که اعدام دیگه نباشه تو دنیا. من فکر کنم مثلا حقوق بشر اینه که اگر ما در چین، در ایران و در خیلی از ممالک دیگه اعدام داریم، حتی تو این آمریکا ما افراد رو میکشیم به خاطر اینکه یک کاری رو انجام دادن، این نشون میده که هنوز حقوق بشر هنوز پنجه هاش باز نشده، هنوز سایش نیفتاده روی کشورها و انسان هنوز خیلی عقب هست. شاید در یک مدت زمان کوتاه‌تری برسه، یعنی لازم نیست هزاران سال، امیدوارم که اتفاق نیفته، ولی باید در چندین سال آینده اتفاق بیفته که مثلا ما اعدام دیگه نداشته باشیم، وحشی نباشیم. حتی حیوانات هم وحشی نیستن. اعلامیه جهانی حقوق بشر نیم صده است، یعنی 60 سال پیش تعریف شده، درسته؟ 10-20 سال طول کشید تا بعد پیمان نامه های بین المللی شروع کنه به نوشته شدن، پذیرفته شدن توی مجمع عمومی سازمان ملل، مثلا کنوانسیون رفع همه اشکال تبعیض علیه زنان تازه چند دهه است که اومده تعریف شده و ما میبینیم همین که بعضی از کشورها اینو پذیرفتن، همین که زنان دنیا، کنشگران، دست کم زنان تحصیل کرده بسیاری باش آشنا شدن، سازمان‌های زنان اینو برداشتن، مثلا دهه مبارزه با خشونت علیه زنان را انداختن. پیشرفت داره خیلی سرعت پیدا میکنه و شتاب میگیره، بنابراین خوشبختانه همه چیز رو به پیشرفت هست. اما اینکه وضعیت چطوره، کجا هستیم؟ ببینید 60 سال پیش، 70 سال پیش اصلا حقوق بشر به این شکل شناخته شده نبود، تعریفش نمی کردیم. اینکه حقوق بشر نقض میشه نمیشه، ما هیچ چارچوبی حتی برای تعریفش نداریم. الان ما خوشبختانه یه سری پیمان نامه ها داریم، تعریف ها داریم. طبق برآوردهای نهادهای حقوق بشر مثل عفو بین الملل و نهادهای دیگه، حتی مال خود سازمان ملل، نهاد حقوق بشر سازمان ملل، کمیسیون حقوق بشر سازمان ملل، وضعیت حقوق بشر در سالهای اخیر، حداقل در 10-15 سال اخیر، نه تنها بهبود نیافته بلکه بدتر هم شده و آمارایی که میدن نشون میده که خیلی از دولت‌هایی که حتی امضا کردن توافق‌های بین‌المللی رو در رابطه حقوق بشر به اشکال مختلف و با تفسیرهای مختلف اینها رو زیر پا میذارن و بنابراین وقتی نگاه میکنیم، چه من شخصا چه نهادهای حقوق بشری نگاه میکنن، تصویر زیاد خوبی از وضعیت حقوق بشر حتی در مقایسه با 10-20 سال گذشته الان به دست نمیدن.
بنابراین روی هم وقتی جمع میزنیم به نظر من خوشبینی و علائم مثبتی نیست که پیشرفتی که انتظار هست واقعا با پیشرفت‌های صنعتی، تکنولوژیک، اجتماعی، سیاسی، بین‌المللی تو دنیا، ولی حقوق بشر به اون سرعت و با اون نسبت پیشرفت نمیکنه و الانم تصویر متاسفانه خوبی و احساس خوبی آدم نداره نسبت به این حقوق در دنیا. همونطور که پیشتر صحبت شد، تعریف حقوق بشر داره رشد و گسترش پیدا میکنه. ما موارد خیلی بیشتری از نقض حقوق بشر رو میبینیم. مثلا اینکه حقوق زنان نقض میشه، توی جنگ مورد تجاوز قرار میگیرن، 20 سال پیش اصلا صحبتی راجبش نبود. الان این جنایت جنگی محسوب میشه. برای همین ما میبینیم چه ابعاد فاجعه باری داره. این دلیل برای این نیست که مثلا 80 سال پیش وجود نداشت. اون موقع اصلا صحبتش نبود، شناخته نمیشد به عنوان نقض حقوق بشر. بنابراین اینطوری نیست که ما هرچی جلوتر میریم وضعیت بهتر میشه دیگه این اخبار رو نشنویم. شنیدن اخبار فاجعه بار راجع به نقض حقوق بشر ادامه خواهد داشت، چون موارد بیشتریش رو ما خودمون شناسایی میکنیم، یعنی جامعه بشری شناسایی میکنه، حقوق کودکان، حقوق زنان، حقوق همه. But it's really important to go back to see why human rights came into being, especially after World War II. And I want to make a point here that I think is really important. It isn't that there weren't human rights before World War II. But what happened, and I think part of it started with the League of Nations during World War I, where the world really decided that, you know, wars cannot continue to be carried out in the way that World War I happened. I mean, it was supposed to be the war that ended all wars because it was so horrible, because it was so efficient in destroying so many human lives. And the League of Nations tried to bring about collective security, to get the nations to agree not to go to war. It was to be a preventative measure against war. And to then out of that discussion stemmed the idea of what are human rights, how can we take care of people's human rights. But it's interesting that it failed. The League of Nations failed. Shortly after that comes World War II, much more devastating. Not only the loss of civilian and soldiers, loss of life among soldiers and civilians, but the Holocaust. I mean, it was like a rupture in the 20th century. It was so horrific that the United Nations came into being as a measure to come up with some mechanism to guard against this kind of destruction of human life. So for the first time with the declaration of the human rights that the United Nations developed, human beings had legal rights. Prior to that, nations had legal rights. With the Declaration of Human Rights, for the first time in the world, human beings had human rights. And this is very significant. اون چیزی که مسلمه، دستیابی به حقوق بشر در کشورهای پیشرفته به مراتب بیشتر از کشورهای جهان سوم و عقب افتاده بوده و شاید با گسترش ارتباطات و شبکه‌های اجتماعی این فاصله کمتر و کمتر بشه، به امید اون روز.